سرخط چند گزارش این ساعت تلویزیون آشنای صدای آمریکا. کشته شدن ده‌ها تن و مجروح شدن ده‌ها تن دیگر در انفجار در کابل. مقامات امنیتی آلمان میگویند مهاجم 18 ساله ایرانی تبار که 9 تن را کشت با گروه داعش در تماس نبود. و در ترکیه بیش از 1000 مکتب و بنیاد اعانه و خیریه تا کنون روی اتهام روابط با فتح‌الله گولان مسدود است. ده‌ها تن بر اثر وقوع انفجار امروز در کابل کشته شدند. هیلری کلینتون کاندید حزب دموکرات معاون خود را برگزیده است و رئیس جمهور ترکیه دستور تازه‌ای را برای محبوسین متهم به شمولیت در کودتای ناکامان کشور صادر کرد. سلام به شما بیننده تلویزیون آشنای صدای آمریکا هستید. امروز شنبه 23 ماه جولای سال 2016 میباشد. لینا رزبه هستم و برنامه را با گزارش مستقیم از کابل آغاز میکنم. ده‌ها تن بر اثر انفجار در شاهراهی بیمزنگ شهر کابل امروز شنبه کشته و ده‌ها تن دیگر مجروح شدند. این انفجار لحظات قبل در اواخر امروز شنبه در محل راهپیمایی مردم که در تظاهرات جنبش روشنایی شرکت کرده بودند به وقوع پیوست. شرح بیشتر چگونگی وقوع این واقعه را از آقای حسیب مودودی خبرنگار تلویزیون آشنا می‌شنویم که اکنون از استودیو کابل با ما هستند. آقای مودودی سلام به شما. گفتم میشه که مواد منفجره در یک کراچی جابجا شده بود و طالبان هم تا کنون مسئولیت او را نپذیرفتند. بفرمایید که معلوماتی که شما در قبال از این موضوع دارین از چه قرار است و تعداد تلفات و مجروحین تا کنون از جانب مقامات امنیتی افغان به چه تعداد ذکر شده؟ بله، تشکر از شما. امروز کابل روز خونین را پشت سر گذاشتند در تظاهراتی که در اعتراض به تغییر مسیر لاین برق وارداتی برگزار شده بود. صدها نفر اشتراک کرده بودند. این تظاهرات صبح امروز آغاز شد و به گونه مسالمت‌آمیز جریان داشت، اما حوالی ساعت 2:30 پس از چاشت یک انفجار در میان تظاهر کنندگان صورت میگیره و ده‌ها نفر کشته و زخمی میشن. وزارت صحت عمومی افغانستان اعلام کرده که در این رویداد 61 نفر کشته شدند و بیش از 207 نفر دیگر زخم برداشتند. بیشتر زخمی‌ها به شفاخانه استقلال و ابن سینا که در نزدیک محل رویداد است انتقال داده شدند و به شفاخانه های دیگر مثل امرجنسی. ما صبح امروز به این تظاهرات رفته بودم و گزارش تهیه کردیم. میبینیم که مردم چه خواستهایی داشتند. دومین تظاهرات جنبش روشنایی در کابل. صدها تن از هواداران جنبش روشنایی با سر دادن شعارهای بر ضد تبعیض و تعصب بار دیگر به جاده‌های غرب شهر کابل برآمدند و از تغییر مسیر انتقال برق وارداتی ترکمنستان اعتراض کردند. پیش از انفجار این تظاهرات به گونه صلح‌آمیز جریان داشت و تظاهر کنندگان چنین خواستهایی داشتند. زمستان هر سال ما در کابل برق نداریم. چرا؟ چون هر سال لین سالنگ چپه میشه. این بهتر است که این لین از بامیان بیاید، که اگر این دفعه طالبا به گفته خودشان این پایه را چپه کرد، حداقل لینی که از بامیان میه شهر کابل هم برق داشته باشه و همچنین ولایت‌های مرکزی. این تظاهرات درست پس از بی‌نتیجه ماندن گفتگوها میان رهبران جنبش روشنایی و حکومت را اندازی شده بود. رهبران جنبش روشنایی میگویند که مذاکره با همایون قیومی مشاور اقتصادی رئیس جمهور و معصوم استانگزای رئیس امنیت ملی نتیجه نداده است و پس از مظاهره قرار است که خیمه های تحسن برپا شوند. حکومت به خاطر فساد یک پروژه ملی را خراب میکنه. حکومت میخواهد افغانستان صاحب برق حرارتی ارزان برای معادن خودش نشود. حکومت با این پروژه، با این اشتباه، پروژه ای را خراب میکنه که ما را به استخراج معادن میرسان. این تظاهرات زیر تدابیر سنگین امنیتی برگزار شده بود و صدها نیروی امنیتی برای حفظ نظم و امنیت این مراسم به کار گماشته شده بودند. راههای منتهی به مرکز شهر کانتینر گذاشته شده بودند و تردد عملا بسته شده بود. و این هم انتقاد مردم از چگونگی مسدود بودن راهها. هنوز انفجار صورت نگرفته است. امروز این مشکلات ما دیدیم که حداقل ما 500 600 در کابل خودم پیاده گردی کردم که تا در محل یک مناسب برسم.
پیش از این محمد کریم خلیلی معاون دوم رئیس جمهور پیشین و صادق مدبر رهبر حزب انسجام ملی که از اعضای کلیدی جنبش روشنایی هستند گفتند که طرفدار مذاکره با دولت هستند و از مردم خواستند که مظاهره نکنند. محمد سرور دانش معاون دوم رئیس جمهور غنی نیز از مردم خواسته بود تا در این تظاهرات شرکت نکنند و از راه اندازی غوغا و هیاهو خودداری کنند. اگر این تظاهرات برای آوردن روشنایی برگزار شده بود، حال انفجار سایه غم و ماتم را در بسیاری از خانه ها پهن کرده است. سید حسیب مودودی، تلویزیون آشنا صدای آمریکا، کابل. خب آقای مدودی، طالبان با صدور اعلامیه مسئولیت این واقعه را بر دوش نگرفتن، ولی گفته میشه که داعش به نوع مسئولیت این مسئله را بر عهده گرفته. شما در مورد این موضوع چی معلوماتی را دارید؟ بله، این رویداد واکنش های بسیار متفاوت را به همراه شده. ریاست جمهوری افغانستان با صدور اعلامیه این رویداد به شدت نکوهش کرده و رئیس جمهور از نیروی امنیتی افغانستان خواسته که قربانیان و زخمیان این رویداد به شفاخانه‌های مجهز مثل سردار محمد داوود خان و امنیت ملی انتقال بدن و از تمامی امکاناتشان به خاطر درمان زخمی‌ها استفاده کنند. ریاست جمهوری افغانستان هم اعلامیه فرستاده و این رویداد نکوهش کرده و رئیس اجرای افغانستان از نیروی امنیتی افغانستان خواسته که عاملین رویداد پیگیری و شناسایی کنند تا مجازات شود. قسمی که شما گفتین، طالبان هم با صدور یک اعلامیه دخالتشان در رویداد رد کردند و گفتند که کار ما نیست. اما وبسایت اماق که خبرهای مربوط به داعش دو پخش میشد، دو نگاشته شده که این کار داعش بوده و از طرف یکی از جنگجویان داعش این کار صورت گرفته، این انفجار صورت گرفته. تا هنوز هرچند گفته میشه که ماینه که در داخل یک کراچی جاسازی شده بود در میان مردم منفجر شد، اما منابع امنیتی به گونه مستقل تایید نکردند که نوعیت این رویداد چگونه است، واقعا این رویداد چگونه صورت گرفته. بررسی ها در این مورد جریان داره. بله، تشکر و سپاس از شما آقای مودودی که شرحی را در قبال موضوع با بیننده در میان گذاشتین. قابل تذکر است که ما پوشش خبری زنده و مستقیم را از کابل روی چگونگی وقوعی واقعه و واکنش ها باز هم در بخش پشتوی برنامه این ساعت تقدیمتان خواهیم کرد. در صفحه فیسبوک تلویزیون آشنا نظر شما را در مورد راهپیمایی جنبش روشنایی و تقاضای آنان خواسته بودیم و نظرات اعضای صفحه این گونه است. آقای هدایت الله ناصری از هرات نوشته است: این مسئله باید به صورت مسالمت آمیز حل شود. تظاهرات برای حل آن بحران راهگشان نیست. آقای رحمت الله خلیل مومند از کابل می نویسد: دولت نباید سهم هیچ ولایت را ضایع سازد، ولی حکومت به همان اندازه که سهم بامیان است با آنها امکانات استحصال برق را فراهم کند. با تشکر از شما که هر روز نظرات خود را از طریق این صفحه با ما در میان میگذارید. اگر شما که این بخش برنامه را مشاهده میکنید تا کنون عضو این صفحه نشده اید، به این آدرس رجوع کرده عضو شده و نظر بدهید: facebook.com/voatvashna. میپردازیم به خبرهای دیگر جهان. پلیس مرکز بیرویان آلمان امروز شنبه گفته است که جوان 18 ساله‌ای که 9 تن را در منشن به قتل رسانید و 16 تن دیگر را مجروح ساخت، یک آلمانی ایرانی تبار است و شواهدی را در دست ندارند که وی با گروه دولت اسلامی و یا داعش در ارتباط بوده باشد. این جوان شام جمعه در یک مرکز مزدحم خریداری در نزدیک مکدانلدز به گلوله‌باری آغاز کرد و انگیزه این عمل او نیز تا کنون مشخص نشده است و وی بعداً خود را نیز کشته است. شرح بیشترین تحولات از آلمان را در گزارشی از همکارم لیلا حبیب عظیمی مشاهده میکنید. رئیس اداره پلیس مونیخ در یک کنفرانس خبری گفت که جسد فرد حمله کننده در نزدیکی صحنه که شلیک صورت گرفت یافت شده. به نظر می رسد که به تنهایی عمل کرده است. او بعدها گفت که این مزنون شهروند مونیخ بود و انگیزه این عمل او به طور کامل مشخص نیست. نظر به آنچه که شاهدان عینی گفتند، ما در ابتدا تصور کردیم عاملان این حمله 3 تن بودند. 2 نفر که صحنه را با یک وسیله نقلیه با سرعت ترک کردند که در نتیجه مظنونین محسوب می شدند، لیکن در عین حال بررسی صورت گرفت و آنها هیچ ارتباطی به این واقعه نداشتند. شاهد عینی که حادثه را از آپارتمان خود دیده است می گوید در بالکن آپارتمانش ایستاده بود و سیگرت می کشید که صدای شلیک های را شنید و بعد صحنه را فیلم برداری کرد که در آن فرد مظنون را در پشت بام پارکینگ فروشگاه نشان می دهد. بر اساس گزارش رسانه های محلی، پلیس آلمان یک خانه را امروز شنبه در مونیخ بازداشت کرده است که مظنون
و عامل شلیک در مرکز خرید مونیخ در آن زندگی می کرد. پلیس هنوز در تلاش یافتن دلیل و انگیزه است که این فرد دست به همچو عمل زده است. ساکنان شهر مونیخ در خارج از مرکز خرید صبح امروز تجمع کرده بودند و به احترام قربانیان گل می گذاشتند و شمع روشن می کردند. روشن کردن شمع برای کشته شدگان است. در این واقعه 9 تن کشته شدند که به شمول مهاجم 10 تن می شود. همه اینها در نزدیک محل اقامت من صورت گرفته و اگر شما فرد مذهبی باشید همین کار را می کنید. به یک نقطه می رسید بعد از مرکزی که شما را با آشتیبان می کشند و آن نقطه است که شما می گوید فرق نمی کند حال که مردم کشته شد و آن فرد مهاجم نیست کشته شد، اگرچه عمل او بی‌رحمانه و نابخشودنی بود، اما من می‌خواهم با آن نقطه هیچ تفاوت قائل نشوم و برای همه کشته شدگان مونیخ دعا می‌کنم. قصر سفید با پخش اعلامیه‌ای گفته است که ایالات متحده ای آمریکا با شدیدترین لحن حمله تروریستی آشکار در مونیخ بالای افراد بیگناه را که باعث کشته شدن افراد شده محکوم می‌کند. قصر سفید گفته است که ایالات متحده با شرکای آلمانی خود برای دسترسی به منابع برای بررسی روی این قضیه همکاری خواهد کرد. از سوی دیگر انگلا مارکل صدر اعظم آلمان پس از شلیک های مونیخ امروز صبح برای برگزاری یک جلسه ویژه شورای امنیتی وارد برلین شد. لیلا حبیب عزیمی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. و اما در ایالات متحده قصر سفید از عید سعید فطر دو روز قبل تجلیل به مراوت. رشی مبارک اوباما میزبان گروهی از مسلمانان مقیم ایالات متحده در قصر سفید بود. آقای اوباما در حالی که در خطابش اعلان کرد که ضیافت امسال قصر سفید برای عید فطر اندک دیر شده است، ولی این ضیافت را یادآور این موضوع خواند که مسلمانها در امریکا بخشی از ملت امریکا هستند و تمام ملیت‌های حاضر در این کشور در طول دو قرن گذشته با یکدیگر آمریکا را ساختند. آقای باما تبعیض علیه مسلمان‌ها را در آمریکا اهانت به ارزش‌های کشورش خواند. به هاشراندن مسلمانان امریکایی دروغ‌های تروریستان مانند داعش را تقویت می‌بخشد که غرب در جنگ با مذهبی است که بیش از 1 میلیارد پیرو دارد. این امنیت ملی هوشیارانه نیست. در حقیقت این داعش و القاعده و سازمان‌های مانند آنها هستند که در جامعه اسلامی حتی در ماه رمضان جنگ افروزی می‌کنند. تبعیض علیه مسلمانان آمریکایی اهانت به ارزش‌هایی است که همکنون از ما یک ملت بزرگ ساخته است. قصر سفید هر سال در طول ماه رمضان جامعه مسلمان مقیم ایالات متحده را به افطار و بعد به ضیافت برای تجلیل از عید فطر دعوت می‌کند. تیم آشنای صدای آمریکا برای 35 سال روی یک هدف کوشیده است. تعهد به منشور صدای آمریکا، خبررسانی موثق از افغانستان و جهان، معرفی آمریکا و بحث‌های جامعه. با ده‌ها سال تجربه، رویدادهای جهان و آنچه را که برای شما مهم است پوشش می‌دهد. آشنای شما هر روز از هر طریق. صدای آمریکا، موثق، معتبر و جامع. بیش از 1000 مکتب در ترکیه و شمول هزاران مرکز و بنیاد امداد و خیریه مختلف هنوز مسدود است که رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه نیز اولین دستور خود را از زمانی که 3 ماه حالت اضطراری در ترکیه اعلام شد صادر نمود. بعد از کودتای ناکام ترکیه، دستور تازه رئیس جمهور اردوغان این است که مظنونین تا 30 روز بدون اتهام در حبس نگه داشته شوند. که این دستور تغییر بزرگی از 4 روز حبس برای کسانی به شمار می رود که بدون اتهام توقیف و محبوس شده بودند. در میان 1229 بنیاد و مرکز اعانه و خیریه ای که به دلیل اتهام شمولیت در حرکت گلن مسدودند، این مسدودیت هنوز ادامه دارد. 19 اتحادیه تجارتی، 15 پوانتون و 35 انستیتوت صحی نیز شامل این حکمند. رئیس جمهور ترکیه فتح‌الله گلان را محکوم به انجام کودتا در کشورش کرده است. از جانب دیگر تعداد توقیف شدگان در ترکیه تا کنون به این تعداد تایید شده است.
رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه با اعلام حالت اضطرار صلاحیت بیشتر را به دست آورده تا اقدامات تصفیه‌ای را گسترش دهد که هدف آن تصفیه بیشتر اعضای یک جنبش بزرگ متمول و پرنفوذ به رهبری فتح‌الله گولان است. گولان در گذشته متحد سیاسی اردوغان بود، ولی اکنون اردوغان بر او اتهام ایجاد یک حکومت موازی و رهبری کودتای نافرجام ترکیه را وارد آورده است. لوئیز رامرز، خبرنگار صدای آمریکا از استانبول، در مورد گزارش تهیه کرده است که همکارم تقدیم می‌کند. فتح‌الله گولان در مدت 17 سال پای خود را بر سرزمین ترکیه نمانده است، اما نام او احساسات شدید را در میان طرفداران اردوغان برانگیخته است. طیب اردوغان صاحب چی میگه؟ ما در اینجا قرار داریم تا از طیب اردوغان مواظبت کنیم. بگذارید فرشته ها او را زیر بال خود داشته باشد و لعنت باد بر فتح‌الله گولان. شیابسون کار و پریشانی رسن. آنانی که در جنبش گولان قرار دارند نمیخواهند تا در این روزها حرف بزنند. یک بیرق لوحه آن ساختمان را پوشانده است که در آنجا کتب او چاپ و توزیع می شود. این نماینگر بیم و حراس است. جنبش گولان نیرومند و سیری است. اندکی در اینجا می پذیرند که با آن تعلق دارند. اما این جنبش در عرصه معارف و تحصیلات عالی حضور بزرگ دارد. اعضای آن مکاتب را فعال ساخته و در عرصه های نظامی، استخبارات و قضایی پست های را اشغال کرده اند. یک نویسنده که برای یک روزنامه در شهر استانبول کار می کند، از 16 سال به این سو روی گولان تحقیق می کند. او یک بار توسط یک قاضی که طرفدار گولان بود بازداشت شده بود. او چرا رفت؟ این هیچ ربطی با فعالیت تجارتی وی ندارد. فتح‌الله گولان همینطور یک آدم است. او با بسیار تواضع بالای کاوچ می نشیند، اما می خواهد تمام کشور زیر پایش باشد. اردوغان و گولان زمان هم متحد بودند و دیدگاه مشترک از اسلام گرایی معتدل داشتند، اما روشن گردید که ترکیه جای کافی برای این دو شخص نیست. اما او گچ قدرت طلبی باعث جدایی بین این دو همکار کردید، زیرا اردوغان با هیچ کس قدرت را شریک نمی کند. اقدام سختگیرانه اردوغان بر نهادهای متمرکز می باشد که با باور آگاهان گولان در آنجا از طریق پیروان خود از نفوذ برخوردار است. نوع اسلامگرایی او را کسانی که میخواهند در جهان معاصر با عقیده اسلامیشان زندگی کنند میپسندند. چون امریکا با او اجازه داده است که در خاکش زندگی کند، بسیاری از ترک ها ارتباط را بین امریکا و کودتای نافرجام میبینند که ممکن درست باشد یا نباشد، و این حالت ترکیه را تغییر میدهد. تاجمین، تلویزیون آشنا، صدای امریکا. تلویزیون آشنا در یوتیوب در وقت دلخواه شما. اگر می خواهید از آنچه که دنبال نکرده اید آگاه شوید و اگر می خواهید از مطالب باخبر شوید که بستگی مستقیم به محیط زندگیتان دارد، به صفحه تلویزیون آشنا در یوتیوب مراجعه کنید. با معلومات تازه و جالب فقط یک کلیک فاصله خواهید داشت. سوشما سورج، وزیر خارجه هند، با نشر یک توییت از حکومت افغانستان برای تلاش‌ها جهت رایی یک تبعه هند که 40 روز قبل توسط آدم ربایان در کابل اختطاف شده بود سپاسگزاری کرد. وزارت خارجه هند راهی جودت دسوزا را از چنگال آدم ربایان در کابل تایید کرده است که طبق نظریات مقامات امنیتی افغان در کابل به روز جمعه رها شد. جنرال فریدون عبیدی، رئیس تحقیقات جنایی پلیس کابل، به صدای آمریکا گفته است که گرچه خانم دسوزا از چنگ آدم ربایان رها شده، ولی عملیات پلیس در برابر این شبکه آدم ربایی همچنان ادامه دارد. جود دسوزا در زمانی که اختطاف گردیده بود که کارمند مؤسسه آقاخان در افغانستان بود. باز هم از هند، یک طیاره شرکت هوایی اندین ایر که 29 مسافر داشت در طول 24 ساعت گذشته مفقود شده است. این طیاره از چنای رأس ساعت 8 صبح پرواز کرد و قرار بود که 3 ساعت بعد به جزیره‌ای در خلیج بنگال برسد. 8 از مسافرین این طیاره ملکی ها بودند و حداقل 19 کشتی برای جستجوی منطقه به خلیج بنگال اعزام شده است. این طیاره فقط قادر به پرواز برای 4 ساعت بدون مواد سوخت می باشد. می پردازیم به انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده و کمپین در جریان در آن. در این کشور هیلری کلینتون، کاندید حزب دموکرات در انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده، فقط چند روز قبل از جلسه بزرگ ملی این حزب برای انتخاب نامزد، معاون خود را انتخاب کرد. خانم کلینتون سناتور تیم کین را به عنوان معاون خود معرفی کرده است
تمکن یک دموکرات با سابقه میانه رو و سناتور ایالت ورجینیا است که میتواند رای دهندگان دلگیر از ترامپ را به سمت خود جذب کند. خانم کلینتون در زمان معرفی کن که 58 ساله می باشد گفت که او هیچگاه در هیچ انتخابات نباخته است و یکی از بهترین ها در زمره شاروال والی و سناتورها حساب می شود. این انتخابات در حال صورت می گیرد که بر روز دوشنبه جلسه ملی دموکرات ها در فیلادلفیا برای معرفی نامزد این حزب آغاز می گردد. در حالی که تلویزیون آشنا شما را در طول هفته گذشته در جریان نشست های جلسه ملی جمهوری خواهان در شهر کلیولند ایالت اوهایو قرار داد، از روز دوشنبه هفته آینده پوشش مستقیم و زنده خبری ما از نشست دموکرات ها آغاز می گردد. همکارم نجیب خلیل شما را در جریان این نشست بزرگ حزبی از فیلادلفیا قرار خواهد داد. نجیب جان با سلام، برای بیننده ها کم شرح بدین که انتظار چه گزارش هایی را از شما در طول هفته آینده داشته باشند و از کدام شهره؟ دقیقاً لینا جان، همونطور که شما گفتین که همکارای ما هفته پیشتر از کلیولند اوهایو مستقیما گزارش دادن و در یعنی به صورت مستقیم در جریان تمام رویدادهای روز قرار دادن به عین شکل، که البته کنوانسیون میگه، کنوانسیون یعنی جلسه که مو حزب به صورت رسمی نامزد خود معرفی میکنه. هفته پیش جمهوری خواهان دونالد ترامپ معرفی کردن، هفته نو روز دوشنبه فردا بخیر ما طرف فیلادلفیا میریم، ایالت پنسیلوانیا، که در اونجا اینمی مشابه جلسه همی دموکرات هاست که در اینجا رسمن دموکرات ها نامزد حزب خودم معرفی میکنن که یک چیز واضح است امانتور گرفتن گفته میشه کلیگ میفهمه هیلری کلینتون است و او هم دیشو جان تمکینه باعث معاون خود انتخاب کرد. ما از روز دوشنبه مستقیم از طریق تلویزیون آشنای صدای آمریکا گزارش میدیم قدم به قدم هر چیزی که اتفاق میفته، و همچنان نه تنها از طریق تلویزیون آشنای صدای آمریکا، از طریق رادیوها، رادیوی صدای آمریکا، تلویزیون رادیو آشنای صدای آمریکا روز 4 بار نشرات داره که به صورت مستقیم گزارش میدیم از طریق صفحات اینترنتی فیسبوک ما. و همچنان لینا جان بعد از هر برنامه که مستقیم ما گزارش میدیم برای تلویزیون، برای 10 دقیقه ما مستقیم از طریق فیسبوک با بیننده های خود به تماس میگیریم. ممنون، تشکر از شما بیننده ها، امیدوارم منتظری پوشش خبری از همکاران باقی بمانند. ممنون از شما. همسالا میلیون ها نفر در ایالات متحده و خارج از کشور از پارک ملی امریکا دیدن می کنند تا شاهد مناظر دیدنی و جذاب آن درختان کهن، سوایل بر و حیات وحش باشند. در آستانه 100مین سالگرد ایجاد خدمات پارک های ملی، جاناتن جارس رئیس این مرکز برخی از دیدگاه های خود را در طول 40 سال خدمت به این ارگان طی مصاحبه با جولی تابو از صدای امریکا شریک ساخته است که در مورد آزمون ها و امیدها برای آینده است. به این گزارش توجه کنید. مناظر خیره کننده، جنگل های باستانی و حیات وحش دیدنی، اینها گوشه و بخشی از گنجینه های فراوان ملی در پارک های ملی امریکاست. جاناتن جارویس رئیس مرکز خدمات پارک های ملی امریکا خود را مرد خوشبخت می داند. در 100 سال اخیر خدمات پارک های ملی که توسط حکومت ایالات متحده موظف به اداره پارک های امریکا شده است، بهترین مکان هایی را که نمایانگر میراث فرهنگی و طبیعی ماست حفاظت و اداره می کند. بنابراین به عنوان بخشی از این مرکز و داشتن سمت ریاست آن، واقعا رویای همیشگی برای من بوده است. جارویس مدت 40 سال می شود که در اداره خدمات پارک های ملی امریکا کار می کند و سال 2009 مسئولیت سرپرستی و ریاست این ارگان را دارد. او بر 412 پارک دیدنی از پارک ملی گراند کنیون و یلوستون گرفته تا بناهای تاریخی و میدانها و جبهات جنگ داخلی نظارت دارد. می خواهم بگویم که خدمات پارک های ملی یگانه اداره با مسئولیت فدرال است که برای حصول اطمینان از اینکه بازدید کنندگان و عامه مردم از طبیعت زیبای کشور حظ ببرند موظف شده است. بنابراین ما جاهای زیاد دیدنی برای مردم امریکا و بازدید کنندگان از گوشه و کنار جهان داریم. آنها شامل جاهای تاریخی نیز اند که بیانگر و بازگو کننده بخش تاریک تاریخ و آن زمان تیره تر این کشور است.
و در حالی که پارک های ملی امریکا حفاظت می شوند، آنها از تأثیرات تغییر آب و هوا ایمن نیستند. با عنوان مثال پیش بینی شده است که یخچال های طبیعی در پارک ملی گلیشر در ظرف 20 تا 25 سال از بین خواهد رفت. اما جاروس برای کمک به حفاظت از پارک ها از حمایت بسیاری از جمله رئیس جمهور اوباما که اخیراً در پارک ملی یوسمیتی سخنرانی کرد برخوردار است. صرف به این منظره نگاه کنید. نمی توانید آن را بر روی پرده مسطح فیلم و یا حتی در نقاشی های رنگین بیابید. شما باید به اینجا بیایید و خودتان آن را ببینید و تنفس کنید. با نزدیک شدن دومین قرن از ایجاد خدمات پارک های ملی، جاروس امیدوار است که تا سالهای زیاد و برای نسلهای بیشتری باقی بماند. لیلا حبیب عظیمی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. افغانستان یکی از دو کشور است که هنوز در آن مرض پولیو محو نشده است و قربانیان ابتلا به این مرض تا ختم عمر معلول می‌گردند. ولی برخی ها با وجود معلولیت توانستند خود را در جامعه تبارز دهند و یکی از آنان دختر افغانی به نام محبوبه اخترزاده است که در زمان جنگ‌های داخلی از واکسن پولیو محروم ماند و در دو سالگی مصاب به این مرض گردید. او اکنون توانسته است در یک پوانتون برجسته آمریکا تحصیل کند. گزارش ژیلا ناصری را که با کمک کامل عطایی تهیه شده است در این مورد مشاهده می کنید. محبوبه اخترزاده مانند سایر محصلین آمریکایی در یک پوانتون ایالات متحده تحصیل می کند. کامل عطایی محبوبه را برای دیدن به واشنگتن آورده بود و آنها از پارک نظامیان معیوب آمریکایی از دوران جنگ ویتنام دیدار نمودند. ما اصلا فامیلم از شمال افغانستان است، پروان، و وقتی که ما مریض شدم پدر جانم در شفاخانه بود چون پای خود در جریان جنگ ها از دست داده بود و ما به کامل کابل آمده ایم. مادر جانم قدر را و یار بلد نبود که بر ما واکسین بده و او بسیار زیاد مصروفی هم و پدر جانم شد و خواهر بزرگم دیگه. بعد از او باز ما پولیو گرفتم. محبوبه با آنکه از دو سالگی به پولیو یا فلج دچار گردیده است، اما پولیو نتوانست مانع پیشرفت و تحصیل وی گردد. اخترزاده در دوران مکتب با مشکلات فراوان روبرو گردید، اما به حمایت خانواده‌اش به خصوص پدرش توانست موفقانه مکتب را در کابل به پایان برساند و در مکتب خصوصی سولا برای تحصیل در بخش رهبریت پیوست. مشکلات از یک طریق نه از یک طریق به یک کشور می باشه، اما نسبت به افغانستان اینجا برم اما فرصت ها زیادتر است و همین چیزی است که مرا خوش می سازه در باری امریکا. و یکنون در پوهنتون ساودن نیو همشیر با همه مشکلات دوری از خانواده و مشکلات زبانی در رشته تکنولوژی و مدیریت تجارت درس می خواند. محبوبه در جامعه آمریکایی خود را بیگانه احساس نمی کند، چون بیشتر باعث یک بانوی معلول در اینجا تشویق شده است. بسیار مردم ذهنهای باز داشتن، اصلا مرا به ایسی یک مشکل نی، بلکه مرا بسیار یک دختر شجاع فکر کردن و اونا فکر کردن که من از افغانستان تا به اینجا آمدم به همت خود، نه از کسی سپورت گرفتم، خودم خود حمایت کردم و اونمو مردم بسیار زیاد دیگه هم تشویق کردن. داد مردم که در افغانستان زندگی میکنن اونا تمامشان در خانه نمیشینن. این اول سفر اخترزاده در امریکا بود که با وای درس به پای استادن و اتکا به خیشتن را آموخت. محبوب اخترزاده در سال 2015 جایزه یکی از مستران فعال را از سوی رئیس پوهنتونش در یک برنامه رسمی دریافت نمود. محبوبه مانند هر جوان دیگر آرزوهای دارد. امیدوار استم که امی پوهنتونم خلاص شوه و ماستر دیگری خود بگیرم و زیادتر میخوایم که یک وظیفه خوب داشته باشم در بر یک کمپانی بزرگ تکنولوژی که ما همیشه در بارش خواب دیدیم انشالله، و میخوایم که یک پروگرام اجتماعی داشته باشم که از طریق قضو بتانم مردم دیگر را آگاه بسازم درباره مشکلات افغانستان و خصوص زنان و معیوبان. با آنکه صدها جوان افغان در اثر جنگ ها در افغانستان از معیوبات رنج میبرند، اما محبوبه با آنکه با فلج زندگی میکند برای خانواده های افغان در این مورد پیام خاص دارد. اونا باید خدا آگاه بسازن که مرض پولیو چی است و دومی که اونا کوشش کنن که اولادای خدا واکسین کنن و سومی که اگر اونا خدای نخواستن پولیو میشن حمایت بسیار قوی باید برشان کنن، به خصوص پدر جان و مادر جان بسیار مهم است و کوشش کنن که اونا را روحیه بتن.
محبوب اخترزاده بعد از تکمیل تحصیلاتش در رشته تکنولوژی آرزو دارد در یکی از شرکت‌های مشهور تکنولوژی در آمریکا همچون اپل، فیسبوک یا گوگل کار کند. ژیرا ناصری، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. و با این گزارش در ختم بخش داری برنامه این ساعت قرار گرفتیم. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار. تیم آشنا صدای آمریکا هر روز را با یک مرام آغاز می‌کند. و دولو چارو که در امریکا غد ارزشتون و غروالی